دیوانه شده است. به چاه می درآید. در این چاه چی باشد؟ البته آنجا افسون است. هیچ به خیالم نمیزد که کار چنین آسان می شود. باور میکنی که چطور آسان حل کردم؟ با پای خودش به قبض در آمد. نه خود در نزد آن چاه چیکار میکرد؟ من هم از خودم این سوال را پرسیدم، بعد جوابش را یافتم. کنی یک فکر کن، در این چاه کی بوده میتواند؟ افسون. البته افسون در آنجاست. او را پینار گمان کرده است. خیر برای چی به آن چاه فرآمدنی بود؟ در آنجا او چی میگفت؟ ندانم، شاید عذاب وجدان کشیده باشد. معلوم می شود که مرا خیلی دوست می داشته است. می دونستم مهربانتر می بودم. اکنون دیر شد. زن و شوهر در این چاه تا قیامت خواب می روند. تا قیامت. از این پس کسی آنها را یافته نمی تواند. یعنی چی طور؟ همش تمام شد؟ از او خلاص شدیم؟ به فکرم خلاص شدیم. اگر خواهی چیپته ها را آماده کنم. ایستا خاموش نکن. کنی بین ماشین او حالا هم در آنجاست؟ ها شو تو ماشین او رو در نزد خانه فریده گذار. آخر یاسین چندین بار با او تهدید کرده بود که این رو همه میداند، پلیس هم میداند، آدما میدانند، همه میدانند. یعنی میخواهی پلیس با فریده و یاسین سرگردان شوند و ما غیب زنیم؟ عیناً همین طور. آخر من زنی تنها و آزادم. مادر جان این پول ها رو به من دید. نمیدیم. تو از کی و از کجا گرفتنت رو نگویی. نمیدیم یاسین. مادر نادرست فهمیدید. این پول ها از تویان یاسین؟ نه این طور باشد هیچ چیز رو نادرست نفهمیدم. پول دیگران رو گرفته با کی سد زدی، دزدی کردی. تو مرا فریب کرده نمیتوانی. مادر جان التماس خیلی نکنید. در این نصف شب اکی کمال رو ناراحت میکنید. مادر شما ما رو شرمنده کردنید. تو حالو هم شرمنده نشده ای؟ این طور باشد شاید آن وقت عقل به جایش آید. فریده از برای خدا به من کمک کنید اکی کمال. بخیر است؟ دزدی کرده است. من چی کار کنم؟ گذارید
ما برای کدام روزیم یاسین؟ مگر این خوب است که رفته پول دیگران را بگیری؟ من پول هیچ کس را نگرفتم اکی کمال. پس این پول ها از کی؟ از آن یک رفیقم. برای پنهان کردن به من داد. اگر پول حرام نمی بود چرا پنهان کردن میخواست؟ ما تو را از قهرمان نجات دادیم و تو باز به بلای دیگر خودت را گرفتار کردی. آخر تو وعده داده بودی که یک جای حیات نو رو آغاز میکنیم یاسین. من با وعده‌ام میستم مادر. از نو آغاز میکنیم. همین طور آغاز میکنیم. با پول حرام؟ مادر گفتم که از آنی من نیست. این طور باشد صاحبش را جیغ زن. با چشمان خودمون بینیم که پول رو برگرداندی. همش فهمو. من مجبورم که این کار رو کنم پسرم. فریده و کجا؟ با پلیس. هم یاسین و هم پول ها رو با پلیس می سپارم. شاید آنها با که تعلق داشتن پول رو دانند. مادر چه خیل پلیس؟ چرا اینقدر واهمه میکنید؟ چرا از پشه فیلم میسازید؟ تو چی گفتی؟ واهمه میکنم؟ یاسین تو اون پول ها رو دزدیدی و با این کارت سخنهای پدرت رو تصدیق کردی. این طور باشد جزایت را میبینی. اپای فریده، با فکرم یاسین همش را میگوید. همین طور نه یاسین؟ یگان چیز گوی آخر. چرا این خیل میکنی؟ چرا با خودت رحم نمیکنی؟ تنها با خودش نه، با ما هم رحم نمی کند. ما رو هم عذاب می دهد. یاسین به بیرون برو. من هم روم فریده. نه، نروید. گپ زن یاسین، گپ زن پسرم. چی کاری کرده باشی بگو. وعده میدیم که تو رو جنگ نمی کنم. التماس پسرم به گناهت اقرار شو. در این سین و سال جوانی به گناه غرق نشو. با مادرت بگو پسرم. نمیتوانم. پول یک پیرزنی بیچاره رو دزدیدم مادر. از دستش گرفته گریختم. التجا کرد اما من گوش نکردم. برای همین نپرسید مادر جان. گفته نمیتوانم. نمیدونم چطور تو رو به پلیس سپارم. چطور پسرم. اما مجبورم. وگرنه دیگر حتی برای خودم هم نگاه کردن نمیتوانم. دیگر به شما راهی درست و خطا رو فهمانیده نمیتوانم. دیگر خودم هم راهم رو گم میکنم پسرم. از همه رنجم هم از شما رنجیده نمیتونم مادر. چون که شما حق هستید. من خطا کردم. همیشه خطا میکنم. به فکر شما من عوض شده میتوانم. من هم روز راه راست رو یافته میتوانم. باز مثل پیشتر یاسین شما شده میتوانم مادر. یاسین مرا من کن. مادر توبه کردم گوی. از
این در ندارویم، دیگر برای خطا نمیروم گوی. تنها یک کلمت برای از اینجا رفتن بسنده است. التماس پشیمانم گوی یاسین. مادر مایلش همش رو نقل میکنم. میدونستم، من میدونستم. فکر کردم که یک بار دیگر به این بطلاق درایم هممون نجات مییابیم. پسرم، گرسنه‌ای در کوچه موندی؟ آدمان زیادی مثل ما زندگی میکنند. تو چرا این طور میکنی؟ در کجا دیدی که پول بیگانه به کس نصیب کرده باشد؟ این پول کیست بگوی؟ از کجا گرفتی؟ اصلا شما میدانید. نخواد این راست باشد. راستش رو بگوی. تو به خانه پدرت در آمدی، پولهای افسون رو دزدیدی؟ نه مادر جان، این خیلی نیست. پس بگوی. در تلویزیون یک زن رو نشان دادن، در یاد دارید؟ پولهای نبیره هایم رو دزدیدن گفت. مادر من هم پشیمان شدم، اما دیر شده بود، دیگر راهی بازگشت نداشتم. تو باز به دستت سلاح هم گرفتی؟ از من نفرت میکنید همینطور نه؟ نفرت میکنید ها؟ مالش من انسانی بدم، خیلی بدم مادر. از دستم یگان کاری خوب نمیآید. بس کن یاسین. پدرت حق است گویید. تو پسری ناشکر هستی. کاش از تو خلاص شوم. بدو تنگ نمیارزی گویید. یاسین بس گفتم. گویید مادر، بهترش من مورم و همه‌تان خلاص شوید. یاسین، یاسین پسرم با اینجا بیا. چرا اینقدر رفتار میکنند؟ یارو دهان! خدایا کمکم کن. خدایا بنار! Yarınlar yazmıyor takdirlerde, meçhulü yaşayan biri. Bütün ışıklarım sönmüş içimde, kuytu bir yalnızlık gibi. Yarınlar yazmıyor takdirlerde, meçhulü yaşayan biri. Bütün ışıklarım sönmüş içimde, kuytu bir yalnızlık gibi. Kurumuş dallara, bağlanmış yollara,
kaybolmuş yıllara döndü. Açmayan çölle de, taş olan gölle de, tas tutan dille de döndü. Kurumuş dallara, bağlanmış yollara, kaybolmuş yıllara döndü. Açmayan çölle de, taş olan gölle de, tas tutan dille de döndü. Uytu bir yalnız ben düştüm. Acil sanat! Uytu bir yalnız ben düştüm kendi kurumuş dallara, bağlanmış yollara, kaybolmuş yıllara döndü. Açmayan çöllere, taş olan göllere, pas tutan dillere döndü. Kurumuş dallara, bağlanmış yollara, kaybolmuş yıllara döndü. Açmayan çöllere, göllere, Yaride! kan dillere döndü. Yaride! Yalnız ben düştüm kendi kuyuma. Jako kasas! Baban yaride! Marazi çabarane! İlticam ekdam khark beşama! امینه تو چی کار میکنی؟ کنی اون رو با من ده. اینقدر پول از کجا پیدا شد؟ این پول ها رو از کجا یافتید؟ مهم نیست که از کجا یافتیم. این رو با کسی نمیگویی. فهمیدی؟ اکا در کجاست؟ حالا هم نآمده است. من از تو میپرسم امینه. اکا هم باز یگان کار کرده است همین طور نه؟ نه این طور نیست. چرا این خیلی میگویی؟ مگر این پول ها از اونیو نیستند؟ او آورد. چی طور شما رو فریب کرده است؟ البته از کسی قرض گرفته است و یا اینکه به کسی کمک کردن میخواهد. مادر جان، کی حق بودن پدران رو میفهمید و خیر. امینه این پول ها از اونیمون نیستند. امروز به صاحبش برمیگردونیم. تو هیچ چیز رو ندیدی. فهمیدی؟ با کسی چیزی نمیگویی. اکات هم آدمی بد نیست. پدرت حق نمیبراید. اجازت نمیدیم. شما طرفی اکام رو گرفتن گیرید.
اینجا همه آمدنی مرا میپاییده باشند. این ماشینی پدرم است کو؟ این پسر به فکرم اجلش را میکوبد و البته مییابد. یاسین، در کجا بودی؟ تمام شب راه تو رو پاییدم. یعنی هر دویمون همراه پدرم، بیشتر پدرم. خوب هستی؟ خوبم، هیچ گپ نیست. یاسین، من حق ندارم با تو یگان چیز گویم، اما مادرت خیلی غم میخورد. با کجا نگاه میکنی؟ آسیه، میدانم هم تو و هم مادرم رو خیلی زیق کردم، اما باور کن حالا چیزی گفته نمیتونم. بعد صحبت میکنیم، میشود؟ یاسین، با تو چی شد آخیر؟ بیرون برو بیرون برو گفتم برو. یاسین، یک دقیقه گوش کن. با کدام رویت به اینجا میایی؟ با تو نگفته بودم که به این خانه قدم نگذار. در کجاست تو؟ در کجاست؟ یاسین، آسیه چی گپ است؟ نمیدونم. یاسین، گپ زن، کی رو میکوبی؟ پدرم رو میکوبم، پدرم رو. ماشینش در بیرون است. خودش در کجاست؟ مرا دید و ترسید و پنهان شده. خودت دیدی که در اینجا کسی نیست، یا تو مرا دیوانه کردن میخواهی؟ من میدونم که او را چخیل بر راه. ماشینش برای او عزیز است. یاسین، پسرم ایستو. یاسین، تو چی کار میکنی؟ سردیت مرا، ماشینش رو زده پاره میکنم. آسیه، نمیبینی همه با ما نگاه میکنن. مادرت گفتن که کسی نیست، نمیفهمی؟ حاضر میبینید که او چخیل دویده میبره. یاسین، پدر! در کجایید پدر؟ بینید با ماشینی چند هزار اتم چیکار میکنم. بیرون برایید پدر! بس از اکنون بس. شب و روز این جنجال های شما تمام نمیشود. بیرو و خانه‌ات گم شو. با گوشت وقتم اونو خواب. کودک تو چی گفتی؟ برادر، از برای خود آرام شوید. نمیبینید دو حالو کودک است، به گپای خودش صرفم نمیرود. ببخشید. مادر باز بخشش میپرسید. یاسین، زود به خانه درو. التماس ما رو ببخشید. من وعده میدهم که دیگر این تکرار نمیشود. رؤوف، بیا گپ رو دراز نکن. مان به این هم دردی خودشون زیاد است. مادر، حالا هم زاری میکنید؟ اگر تو چنین رفتار کردن گیری، مادرت زور میکند. نجاتم دهد مشنوید. من در اینجا میمونم. یاری دهد. خدایا کمکم کن. خدایا این کار حل شد. مادامی که رخت خواب در اینجا نیست، این کار حل شده است. نورویدها از عهده یگان کار نمی برایند.
خوراک همان طور ایستاده است. محبت. بله محبت. یک مرتبه نمیپرسید که پسرتان به خونه آمد یا نیست؟ ساعت چند شد؟ حالا هم از او خبری نیست. تنها به من دعوا میکنید. خیر در کجا بوده است؟ زنگ نزدی؟ شاید یگان کارش برآمده است. البته زنگ زدم. دست نورست است. مرحمت خودتان زنگ زنید. انا دیدید خانم نباهد؟ من گفته بودم که من در کجا بودنی او رو نقص میدونم. در کجا بوده است؟ البته که در نزد فریده. نه مسئله فریده حل شد. اگر دنیا چپه شود هم شرف دیگر هیچگاه به نزد او نمی رود. خوبش اینقدر با باوری گپ نزنید. آن زن هوش شرف رو برده است. چرا یک بار از من جدا شدن خواست؟ شرف آن وقت در سر قهر گفت دخترم. آخر او تنها تو را دوست می دارد دخترم. بله درست. پس چرا به خونه نآمد؟ خانم نباید بگوید من چیکار کردم؟ از من چی خطایی گذشت؟ خیر بگذار. در اونجا کمی باشمو جنجال کردم، اما من شما رو با جای مادرم میدونم. آخر امینه رو چندین سال مثل دخترم نگاه کردم. من از شما یکون چیز رو در اغ نمیداشتم. دخترم بله راست میگویی. با گریه و ناله نمیشود. شوهرت رو صاحبی کن. او رو تنها نگذار. من همراهی تو هستم. خز میروه. با کجا؟ باز میپرسد به خانه فریده. گوش کن. اگر شرف به خانه فریده رفته باشد من روزش را سیاه میکنم. اگر آن ماری افی پسرم را زهرآلود کردن خواهد من خودم او را نش میزنم. خز خانم نباید چرا زود به غضب می آیی؟ یاری ده. Yarınlar yanıyor takvimde. Meçhulü yaşayan biri. Bütün ışıkların sönmüş içimde. Kuytu bir yalnızlık gibi. Kurumuş dallara, bağlanmış yollara, kaybolmuş yıllara döndüm. Açmayan çöllere, taş olan göllere, çıkan dillere döndüm. Uyku bir yalnız. مگر شرط بود همین خیل دیوانگی کردنت؟ خودت دیدی که پدر در اینجا نیست. ولی ماشینش در همین جاست. یاسین بس کن از برای خدا. پدرم رو میکوبم گفته ما رو در نزد همسایه ها شرمنده کردی. انسان با مادر همین خیل رفتار میکند. آخر ماشینش رو در نزد در دیده خودم رو تماما داشته نتونستم. فکر کردم که باز برای ناراحت کردن ما آمده است. خودش رو داشته نتوانسته است. من خودم رو محافظت کرده میتوانم. کنی با من گپ زن. تمام شب در کجا بودی؟ گشتم. فکر کرده گشتم. یاسین فکر کردن لازم نیست. آن پولها رو برده به صاحبش برمیگردانیم. من هم از پس همین کار بودم. بینید در اینجا نامش نوشته شده است. به یک مرکز اینترنتی رفتم. نامش رو در اینترنت گفتم. به او از یک رقم ناشناس زنگ زدم. آفرین پسرم.
ҳамеша ҳамин тавромон ёсин. ҳеҷ гоҳ аз гапи модарат набаро. ҳеҷ гоҳ. نجات بیابم. بله نجات بیابم. خدا را شکر. نشونمت یه کس نش مگر این احوالی ما رو بینید. مگر من و شرف با همین نیت خانه دار شدیم؟ دخترم ایستو، آرام شو، هیچ چیز نشده است. خودت رو عصبی نکن. پسرم عصبهایش خراب بود، آرام شده میآید. انا دیدت چه خیلی عصبهایش خراب؟ ماشینش در همین جاست. من روزی او را سیاه میکنم. اکنون باشد اینها آمده. ایستو. چیکار میکنید در اینجا؟ کی را میجویید؟ پسرم را میجویم. برای بردن پسرم آمدم. زود را جغ زن. مادرت آمده از گوی. عیناً همین طور گوی. شرف در اینجا نیست. بین این را بین. شوهر این زن را در خانهش پنهان کرده است. شرف بی نموش سر میشم. اینها هم اویله جنجالی بودند گونه. راست میگوی. تماشا کن. خانم نباید در نزد همسایه ها شرمنده نکنید. شرف نیست. اما اکنون شرمندگی رو میبینی. های مردم، این زن همسری زنی دیگر رو به خانهش راه داده پنهان کرده است. اخلاق و ناموس کجا شده است؟ دوستان، من از شما میپرسم. کنی گپ زن؟ خانم نباید و در اینجا نیست. خواهید در آمد خودتون بینید. نباشد ماشینش چرا در اینجا است؟ نمیدونم. آورده مانده است. از پسرم دست کشید از پسرم. اصلا پدرم از ما دست کشند. دیگر با ما کاردار نشوند. نه شما، نه او و نه پدرم. رفتیم مادر. کنی گم شوید. هر کسی تو را ببیند آدمی به ناموس فکر میکند. بدی او در باطنش است. آخر
باطن انسان رو تنها خداوند میداند. روزی روی حقیقی همه معلوم می شود. اون وقت خیلی پشیمون می شوید. تو غمی خودت را خور. تلبنده ها. خانم نباید از برای خدا بس است. براستی هرچی گوید بیهوده است. اینها نمیفهمند. اصلا عیب شرف است. او ما رو به چنین احوال گرفتار کرد. تو خواطر نشو، من جزای او را میدهم. زیق نشوید مادر. آنها نمیارزند، اهمیت ندهید. مگر ندیدی آدمان چطور با من نگاه میکردند؟ کی میداند در برای من چه ها فکر میکنند؟ من دیگر چقدر برای آنها نگاه کنم؟ شاید شرف حق بود. جدا شدنمان بهتر است. من به زوری او را عاشق خود کردن نمیتوانم. آخر من هم زن هستم، من هم غرور دارم. دخترم باز همون سرودی پیشینت را سر کردی. با تو میگویم شرف تو را دوست میدارد. فکری بد را از سرت بیرون کن. جدا شدنت ناممکن است. تمام. بله ناممکن است. پگاه به نزد ادوکات رفته عریضه مینویسم. من برای شما شده دیگر خودم را پس نمیزنم. من به خاطر شرف چه چیزهایی را پس سر نکردم. دخترم زیر این کاسه این کاسه است. ماشینش در آنجاست، اما پسرم نیست. البته. چرا این پیشتر به یادم نآمد؟ چی؟ یاسین با شرف چی کاری کرده؟ ماشینش رو باشد به نزد خانه‌اش برده مونده است. نه جانم، نه، یاسین با چنین کار جسارت نمیکنه. چرا نه؟ مگر او به خانه آمده تهدید نکرده بود؟ چندین بار به خانه همون زده در آمد تو رو میکشم نگفته بود؟ به طرفی راست کرد. با کجا؟ با پلیس. برای نجات دادن شرف میرویم. مغازه خوبی پیشوده شده است. دیروز از نزدش گذاشتم اما درآمده نتوانستم. امروز بعد از درس میرویم. مایلش میرویم. امینه تو چی؟ مرا مادرم انتظار است. من به خانه میروم. از روزی که همراه مادرت زندگی میکنی عوض شده ای امینه. مادرت زنی زمانوی نیست مگر؟ نه چرا؟ مادرم زنی زمانوی است. با پدرم مناسبتشون خوب نیست. وقتهای آخر تبشون خیره است. او رو تنها گذاشتن نمیخواهم. اصلا با من کار دار نیست. راست میگویی. آخر تو همیشه با ماشین می اومدی اما روزی گذشته از اتوبوس پر اومدنت رو دیدم. راننده هم دیر کرد. تاکسی یافته نتوانستم. ترسیدم که دیر نمونم. برای همین در کوچه فقیران زندگی میکنی؟
اینش رو باز از کجا برآوردی؟ از یک جا شنیدم اخیر. دروغ است. با تو دروغ گفتند. امینه تو رو پرسیده ایستادند. کی میپرسد؟ پسر خالت در پایان انتظار است. زود باش، در سر میشود. اصلا خودش دروغ میگوید. از بیبیش شنیدم. نه خود. من تو را نمیدونم، اما من با او دوگانگی را بس میکنم. فقط سلام و علیک تمام. قدرم را پس کردن نمیخواهم. او دختری خاله، چی حال داری؟ تو در اینجا چیکار میکنی؟ مگر با خبرگیری دختری خالم نایم؟ زود گپ زن، حاضر زنگ میشود. اول بگو به اینجا اومدنم به تو پسند آمد یا نه؟ خیلی شد. آخر معلممون میفهمد. مون فهمند؟ همه فهمند. مگر یکدیگر رو دوست داشتن عیب است؟ اومدم تو وعده به من داده‌ات رو به یاد دارم. از من قرض داری، میدونی آخر؟ میدونم. و این بگو همراه من به شب نشینی میروی به خونه یک دوستم. خیلی شب نشینی خوب میشود. شب نشینی؟ من تا حال به چنین شب نشینی ها نرفتم. آخر مادرم به این اجازت نمیدهند. پدرم هم میرمد گوی به او زنگ نمیزند. تنها یک شب من، تو، شب نشینی، خورسندی. چی گفتی امینه؟ مرا خبردار کن. او پسر خالت است. خوشدارم است. برای مرا دیدن دروغ گفته است. مرا به شب نشینی دعوت نمود. این خیل باشد تلفن برای چیست؟ مدام دعوت میکنه چرا به اینجا آمده است؟ پس مانم شده است صنم جان. مرا دیدن خواسته است. از یگان کس پرسیم؟ نه، از هیچ کس نمیپرسیم. خودت با دقت‌تر نگاه کن. همینجا دیدم. مادر شما دهید، من به درون ندارویم. پسرم، من به جای تو برده میدهم، اما او حقش رو حلال نمی کند. بهترش خودت رفته بخشش پرس، وگرنه من از جایم نمی جنبم. سلام دخترم. خانم آیشه در خانه اند؟ بیبیم در خانه نیستند. کی می آیند؟ برای تازه کردن خانه ها رفتند. شما کیستید؟ از پلیسید؟ نه دخترم، نه. مادر، او در خانه نبوده است. به این دخترش داده رویم نمی شود؟ نمی شود پسرم. دخترم، ما باید که حتما با بیبیت بخوریم. اجازت می دهی که او را در درون انتظار شویم؟ مایلش. پلیس به خونه‌تون آمده بود؟ بله، پولهامون رو دزدیدن. بیبیم همیشه گریه میکنند. انا دیدی، با این تو گناهگوری. اگر من نمیفهمیدم چی؟ پول این کودک چه خیلی از گلویت میگذشت یاسین؟ این رو با آشخانه بر، همش رو جا کن.
شما کیستید؟ خاله جان، ما در اینجا شما رو انتظاریم. در دستمان امانت داریم. اگر نشسته به ما گوش میکردید دردمان رو به شما نقل میکردیم. میشود؟ خاله جان، از واقعه به سرتان آمده خبر داریم. پولهایتان رو دزدیدند. دزدیدند. شما یکون چیز دیدید؟ یا شنیدید؟ دخترم، از برای خدا اگر دانی به من بگو. خاله جان آرام شوید. همش رو میفهمونم. من کسی رو که پولهای شما رو دزدیده است میشناسم. راستی؟ کدام به وجدان، کدام به انصاف. دخترم جایش رو میدونی؟ میدونم خاله جان، میدونم. در اصل او جوانی خوب است، اما کمی بیفهم است. وقتی که احوالش وزنین شده است عقلش رو گم کرده است. حتی فکر هم نکرده است که این پولها با چه عذاب و مشقت به دست می آیند. فکر کرده است که با روحی دزدی مشکلش رو حل می کند. دخترم او کیست؟ به من بگوی. خاله جان، او پسری من است. انا این جوانی در نزدتان نشسته. اما پولهایتان همش در اینجاست. همش مثل پیشتره. همین که فهمیدم زود از دستش داشته به نزد شما آوردم. او هم از کاری کردهش پشیمان، اما چی کار کردنش رو نمیدونست. اکنون ما در نزدتان قرار شما رو انتظاریم. اما التماس میکنم پیش از قرارتان رو برآوردن مرا هم فکر کنید. او خوب است یا بد است فرزندی من است. اجازه دهید دستتان رو بوسید از شما بخشش پرسد. دخترم این پولها از آن من نیستند. پسر و دخترم برای خانه خریدن جمع کرده بودند، اما عمر وفا نکرد. این کودک ها را یتیم گذاشته رفتند. اینها به غیر از من کسی ندارند. من همین قدر پول داریم خلاص، دیگر چیزی نداریم. دخترم خاله جان، در حقیقت او نیتی بد نداشت. آخر سلاحی دستش هم بازی چه بود؟ جوان است آخر، بازی فکر کرده است. خاله جان، مرا ببخشید، از گناهم گذارید. باور کنید من آنقدر پسری بد نیستم. وقتی به مشکلی دچار شدم چیکار کردنم رو ندانستم. التماس ببخشید. مهلش پسرم، تو پولهای مرا برگرداندی. این کودکان یتیم را خرسند کردی. تمامی عذاب و رنجی کشیدم، همه‌اش رفت. تو را بخشیدم. سلامت باشید. شما ما رو از این درد رها کردید. خداوند تمامی دردهای شما رو برطرف کند. آمین دخترم. با فکر من آنها حتما چیزی رو میدونند ولی نمیگویند. آخر ماشین شرف در نزد درشان بود. خوبش آنها رو جغ زده پرسید. خانم افسون، برای برقرار کردن عریضه گم شده باید کمش 24 ساعت گذرد. 24 ای در 24 ساعت کی زنده و کی مرده میدونید. یاسین چند بار به خانه آمده به من و پدرش تهدید کرده بود. اگر او کار میکرد ماشین را آورده در نزد در نمیگذاشت. یاسین تا این درجه ابله نیست. به این هم دشمن آقای شرف تنها یاسین نیست. به فکرم شما این را فراموش کردید. پسرم تو چه ها میگویی؟ چنانی که میدانی در خصوص زنده بودن پینار در دستمان دلیل های زیادی داریم. البته ما با یاسین هم صحبت میکنیم، اما به فکر من خطری بزرگ پینار است. اینطور باشد یگان کاری کنید، حرکت کنید پسرم. میدونید من سه پسر داشتم. آخر دوتایش رو به خاک سپاریدم. تنها شرف زنده است. اگر او هم بمیره من میمیرم. آقای شرف دیشب از خانه ساعت چند برآمد؟ من در یاد ندارم، با فکرم ساعت 9 یا 10 بود. فهمم.
ثبت تمام کامراهای نظارتی شهر را از ساعت 9 تا 10 بینید. باز تفتیش کنید، شاید موج تلفنش را یافته توانیم. خوب شد است کمیسر. ما زنگ زدیم خاموش است. سیستم های ما کمی دیگر از خانم نباید. اگر تلفن خاموش باشد و سیم کار داشته باشد او را یافته میتوانیم. من رفته دستوریم را شویم با اجازت. لبای گوش کن، حاضر است تو یک چیز رو میپرسم، راستش رو گوی. فهمو؟ وقت ماشین شرف رو میآوردی در درونش تلفن بود؟ چه خیل تلفن؟ من حالا در شعبه پلیسم. کیم چه خیل موج رو میکوبند. تو چی دیوانه شده ای؟ او در درونی چاه هست. چه خیل تلفن؟ چه خیل موج؟ آخر اگر سیم کارتش در تلفن باشد مییابند. او پاره پاره شد میگویم، پاره پاره. تلفنش کایها غرق شد. تو خواطر نشو. مالش از کامراهای شهر یگان چیز یافته میتوانم. تو هم اینقدر واهمه کردی؟ گوش کن، به سیر و گشت برو. رفته چیپتت را بخر، آمادگیت را بین، مرا به حالم گذار زودتر. خدایا توبه، چرا این ماشین حالا هم در اینجاست؟ شاید با او یگان واقعه شده است. با شما چی مادر؟ او دیگر برای ما هیچ کس نیست. بیاید رفتیم. خودش گذاشته باشد خودش اومده گیرد. هوب زودتر. راگان راگان زودتر. بیا مادر جان، خوب شد که پولهای آن پیرزن را برگرداندیم. اگر شما نمیگفتید من حالا هم در آن راهی خطا میماندم. اگر آن شب مرا تعقیب نمیکردید، آن شب پاتی را نمیزدید، من حالا هم به خود نمیآمدم. میفهمید؟ کمیسر عزیز زنگ میزند. با من ده من گپ زنم. الو آقای عزیز،
این منم فریده. خانم فریده، مرا ببخشید شما را ناراحت کردم، اما خانم افسون و خانم نباهت در این جایند. برای شرف؟ بله، از دیروز باز او غیب زده است. ماشینش باشد در نزد خانه شماست. بله ماشین در همین جاست، اما ما هم چیزی رو نفهمیدیم. اینها در خصوص یاسین بعضی چیزها را گفتند، اما من خواستم شما را پرسم. یاسین دیشب در کجا بود؟ یاسین او دیشب در خانه نبود. ببین اصلا همین خیل آنهایند، من میدونم به پلیس رفتند. پسرم صبر کن. الو رفیق کمیسر، باور کنید من به این حادثه هیچ علاقه ندارم. دیروز همراه یک دوستم بودم. رقم تلفن، سراغ همش رو میدیم. از او پرسید، همراهی او بودم. سحر به خانه آمده ماشین رو در نزدیک در دیدم. فکر کردم که پدرم در خانه است. همه رو به پا خیزاندم. همسایه‌ها شاهدند، از آنها پرسید. لیکن هیچ کاری نکردم. اما اگر او رو در خانه میافتم انیق زنده نمیگذاشتم. یاسین به من ده، بس است. الو آقای عزیز، التماس یاسین رو ببخشید، اما در حقیقت ما چیزی رو نمیدونیم، باور کنید. فهمم. مایلش، تشکر خانم فریده. اگر لازم شود باز به شما زنگ میزنم. یاریدن! شرف کوشش کن شرف. خدایا در اینجا من تنهایم، یک آقازش کمکم کنه.